احذر احذر من أسباب الغفلة، احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهله. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك ميعاد الرحلة. حمد الله را که پروردگار جهانیان است. پروردگارا برای صلوات و سلام و برکات بفرست. همچنین به خاندان پاک سریشت، صحابگانی که پیشوا و با برکتند، همسرانشان که مادران مؤمنانند، بر ما هم همراه ایشان با لطف و مهربانیت صلوات بفرست و تو مهربان ترین مهربانانی. اما بعد، الله همه شما را نگهبان باشد. برادران و خواهران، ما در این برنامه درباره غفلت، پیامدها، عاملها و درمان آن صحبت کرده ایستاده ایم. در این برنامه مهمه که امت ما عموماً به آن نیاز دارد و خصوصاً برای جوانان و فرزندانمان خیلی ضروری است. میخواهم خودم و برادران و خواهرانم را خاطر رسان کنم تا همگی از خواب غفلت بیدار شویم. غفلت شکست و ناکامی است و بیداری پیروزی و کامیابی است. نشست گذشته را با این سخنم به پایان رسانیدم که در غزوه احد وقتی که غفلت صورت گرفت، شکست و مشقت به وجود آمد. پیامبر صلی الله علیه و سلم از بالای کوه و تیراندازان فرمودند: ما را از قفا حمایت کنید. اگر دیدید که ما را کشته ایستادند، برای یاری امان نآیید. اگر دیدید که ما غنیمت گرفته ایستاده ایم، با ما همراه نشوید. اما هنگامی که آنها از این فرمان نبوی غافل شدند و وقتی آن تیراندازان موقعی که پیامبر تأکید کرده بودند که ترکش نکنند، ترک کردند، شکست خوردند. 70 صحابه کشته شدند و حتی خود پیامبر صلی الله علیه و سلم نزدیک بود که کشته شوند. دندان پیش آن حضرت شکست، برایشان زخمدار شد و حلقهای کلاه به دو رخساره مبارکشان در آمد و حتی بعضی صحابه ها سلاحهایشان را پرتافتند. انس ابن نضر از نزد آنها می گذشت. با آنها گفت: برای چی سلاحهایتان را پرتافتید؟ گفتند: رسول الله صلی الله علیه و سلم کشته شد. بعد کشته شدن رسول الله صلی الله علیه و سلم چی می توانیم کنیم؟ انس به آنها فرمود: برخیزید و در همان راهی که رسول الله صلی الله علیه و سلم کشته شد کشته شوید. تا به این حد، بله، این همه فقط به خاطر غفلت از یک فرمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. پس وقتی از صدها امر الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم غفلت بیورزیم، وضع ما چه خیال خواهد شد؟ بله، اگر امت از آن چیزهایی که سبب برتریتش باشد غافل شود و از امانت وزنین خویش غافل شود، جایگاه و منزلت نخواهد داشت. در همین جا شرف و بزرگی نمایان می گردد و حقیقت ها آشکار می شود. الله تعالی می فرماید: و ازلفت الجنة للمتقین و برزت الجحیم للغاوین. در این هنگام به تمام انسان‌های از الله، از آخرت
و از روزی که در نزد الله می ایستد غافل بوده گفته می شود لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. غفلت، ولی از کارها و زندگی دنیوی امان غافل نیستیم، همان گونه‌ای که الله تعالی می فرماید كما قال ربنا يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون وهم عن الآخرة هم غافلون. غفلت چیست؟ غفلت در لغت عرب چی معنا دارد و در اصطلاح شریعت دارای چی معنا است؟ من می خواهم که شما را با معنای لغوی و اصطلاحی این کلمه در این برنامه که تا آخر این ماه مبارک ادامه خواهد کرد آشنا سازم. غفلت در لغت مصدر است. غفل یغفل غفولا و غفلة. غفلت در لغت مصدر است. غفل یغفل غفولا و غفلة، یعنی نسبت به چیز سهلانگاری کردن و ترک کردن آن. معنای لغوی غفلت از معنای اصطلاحیش آنقدر دور نیست. غفلت در اصطلاح سهلانگاری را میگویند که انسان را به بی اهمیتی و فراموشی برده میرساند. تکرار میکنم، غفلت سهلانگاری که انسان را به بی اهمیتی و فراموشی برده میرساند و با وجود همه امکانیت ها درک نکردن یگان چیز. کلمه غفلت در قرآن کریم 35 بار آمده است. کلمه غفلت با مشتقاتش در قرآن کریم 35 بار آمده است. از جمله 5 بار به صیغه مصدر ذکر شده است، یعنی به این شکل: غفلت. همه آن مذموم و ناپسند است. همه آن مذموم و ناپسند است و جز در دو موضع، در سوره نور و در سوره قصص. اولا در سوره نور الله تعالی می فرماید: ان الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. کلمه غافل در این آیت مبارک آنهایی هستند که با عفت و پاکدامن می باشند. غافل از کارهای فحشا و بد هستند. در اینجا کلمه غفلت برای تعریف استفاده برده شده است. ان الذين يرمون المحصنات الغافلات، یعنی با عفت، پاک دل و آن زنانی که درباره کارهای بد و فحشا فکر نمی کنند. اما موضع دومی که غفلت به معنای مدح و تعریف آمده است در سوره قصص است که الله تعالی می فرماید: و دخل المدینه علی حین غفلة من اهلها. یعنی پیامبر موسی علیه السلام. ابن عباس می فرماید و او در وقت غفلت اهل شهر به شهر درآمد، یعنی در نصف روزی وقتی بازارها پوشیده می شوند و هیچ کسی در خیابانها و راهها باقی نمی مانند به شهر درآمد. دیگر مفسران می گویند در وقت غفلت اهل شهر، یعنی وقتی که اهل مصر موسی را فراموش کرده بودند. غفلت همه اش مذموم و ناپسند است بجز در این دو آیه که ذکر گردید. غفلت دو نمود می شود که اگر الله خواسته باشد با آنها در نشست آینده آشنا می شویم. سلام و درود و برکات الله بر پیامبرمان محمد و بر خاندان و اصحاب ایشان. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. احذر من أسباب الغفلة. احذر من أسباب الغفلة فالموت
يجيء بلا مهلة فالموت يجيء بلا مهلة دنياك تضيع ولا تدري والجاهل يمضي في جهلي احذر احذر من أسباب الغفلة وتغفل عن درب المولى عن غايات الدين المثلى حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى هل تلقى في بحرك مرسى